بله، سلام شاگرد عزیز، خدا کنه که هفته خوب شروع کرده باشین. باز هم آمدیم سر کارخانگی خود. این کارخانگی کسایی است که هلتید است. دلتید من تشریح کردم، کسایی که دلتید است در اونجا خلاص میشه کارخانگیش، ولی کسایی که هلتید است یا پوره وقت دست میخوانه کارخانگیش دوام پیدا میکنه در اینجا. این هم موضوعش تیما، یعنی موضوعش بوستاد است، جای بودو باش یا خانه آدم. هلتید است. از کدام هفته است؟ v.45 هفته 45. اینجا نامکایتان نوشته میکنیم. اینجا QR کود است که درسای همه روزه لیسا و هفته یک دفعه بعد از این درسای من که براتون تشریح میکنم که چی رقم شما میتونین که امی هفتایتان به حساب پر کنین. کارخانگیتان از اینجا شروع میشه. مونداگ 2 نوامبر، دوشنبه 2 نوامبر. این لغت هاست که باید تکرار در زیرش نوشته کنین. این دو هفته دیگه تانم بود. مثلا ایره چی میگه؟ ان ویلا نوشته میکنین ان ویلا. اترات هوس هم تمرین میکنین. این صفحش عین قصه است، فرق نداره. و اینجا هم همون گپ است. خب اینجا دیگه گپ است. اینجا براتون نوشته بود، در زیر شما تمرین میکردین، ولی در اینجا این هم مونداگ 2 نوامبر کارخانگیش است. متوجه باشین اینجا چیز نوشته نداره، اینه فرق داره. اینجا نوشته نداره، شما تنها تصویر میبینین و در زیرش نامش نوشته میکنین که این را دستی میدنی چی میگه. این همون گپ است. اینجا چی گفته؟ این گفته تیستاگ 3 نوامبر است. از دوشنبه کارخانگیش خلاص شد. این کارخانگی سه شنبه 3 نوامبر است. مین بوستاد گفته skriv av texten. ده از تکست نوشته کنیم. من نفهمیدم کدام تکست. اینجا تکست تا آل نبود، شاید بارزی باشم. اینی تکست شاید بگویم. گفته تکست نوشته کنیم به این قسمت. به این قسمت تکست نوشته کنیم. مین بوستاد. خب شاید مقصدش این باشه که شما درباره منزل یا جای خود نوشته کنید. مثلا که شما در کجا زندگی میکنین، چند اتاق دارین و خانه‌تان چه قسم است، معلومات میتین اینجا. و در اینجا هم مین بوستاد است. گفته اون این کارخانگی تغییر کرد. onsdag 4 نوامبر frågor سوالاست و QR کود داره. گفته lyssna på frågorna. گوش کنین به سوالا. läs frågorna. بعد از او بخوانین سوالا را و skriv svar. و بعد از او جوابش نوشته کنین. var bor jag. من کجا زندگی میکنم. یعنی در اینجا گفته براتون خوب که گوش کنین. در اینجا جوابش نوشته میکنین که در کجا زندگی میکنه. این گفته من در کجا زندگی میکنم. یعنی در اینجا تشریح کرده که در کجا زندگی میکنم. vilken våning bor jag på. در کدام منزل میگم از زندگی میکنم. bor jag i villa, radhus eller lägenhet. میگم آیا من در خانه سر زمین زندگی میکنم یا در رادهوس خانه چسبیده زندگی میکنم یا در آپارتمان. هر میکی بتاله یا هیره. چقدر پرداخت میکنم من کرایه. این هم کارخانگی روز پنجشنبه 5 نوامبر. توشتاگ 5 نوامبر است. اینجا QR کود داره. Annas bostad. از انا را خانش. گفته لیس تکستن. اول بخوانین امی تکسته. لیسنا پو تکستن. بعد از او گوش کنین تکسته. اول بخوانین خودتان، بعد از او گوش کنین به تکست. انا بور ای مالمو. گفته خب فکر نکنیم این ترجمه کار داشته باشه، بخاطر که کلمات است که شما یاد دارین.
اینجا گفته Annas bostad. این کارخانگی روز جمعه تان است 6 نوامبر. fredag 6 نوامبر. Annas bostad. Annas اینمی تکسته که اینجا میخوانین و میشنوین میارین در اینجا در روز جمعه مینویسینش. skriv av texten. این هم کارخانگی روز جمعه است 6 نوامبر. Annas bostad frågor. درباره خانه انا سوالا. گفته رینگ این rätt گفته حلقه کنین جواب درسته. var bor Anna. کجا زندگی میکنه انا؟ Malmö, i Malmö, i Uppsala, i Arlöv. Vilken våning bor Anna på? در کدام منزل زندگی میکنه انا؟ Första våning, andra våning, tredje våning. در منزل اول، در دوم یا در سوم. این هم کارخانگی روز جمعه 6 نوامبر است. Hur stor är lägenheten? چقدر بزرگ است امو آپارتمانش؟ 3 3 اتاقه، 2 2 اتاقه، 1 1 اتاقه. Hur mycket kostar Annas lägenhet? چقدر قیمت داره آپارتمان انا؟ 400 کرون، 4000 کرون یا هم 40000 کرون. این هم کارخانگی امروز است. fredag 6 نوامبر. Annas bostad frågor. این هم سوالای درباره جای بود و باش یا خانه انا. QR کد داره. skriv svar. بنویسین جوابا را. var bor Anna. کجا زندگی میکنه انا؟ اینجا شما جواب مکمل نوشته میکنید. در کجا زندگی میکنه؟ Vilken våning bor Anna på? در کدام منزل زندگی میکنه انا؟ Hur stor är lägenheten? چقدر بزرگ است امو آپارتمانش؟ Hur mycket kostar lägenheten? چقدر قیمت داره آپارتمانش؟ این هم کارخانگی روز جمعه 6 نوامبر است. din bostad. din bostad مقصدشان از جای خانه خودت است. QR کد داره. läs frågorna, lyssna på frågorna, skriv svar. میگه که بخوانین اول سوالا را، باز گوش کنین و سوالا اینجا، بعد از اون نوشته کنین جوابایش. درباره خود شما سوال شده. var bor du? کجا زندگی میکنی تو؟ bor du i villa, radhus eller lägenhet? میگه آیا تو زندگی میکنی در ویلا یا خانه، رادهوس در خانه چسبیده یا هم در آپارتمان. Vilken våning bor du på? در کدام منزل زندگی میکنی تو؟ این هم کارخانگی امروز است. Hur stor är din bostad? چقدر بزرگی جای بود و باشت است. Hur mycket kostar din bostad? چقدر قیمت داره خانه تو؟ کارخانگیتان هم قبول خدا کنه فهمیده باشین. بعد از این کارخانگیتان هفته یک دفعه کلش برتان تشریح میشه، روان میشه. یعنی از همه روزتان، به خاطر که لکخونه را ما زیاد در مکتب میگیریم. من هفته 2 روز لکخون دارم و 50% کار میکنم. از او خاطر در هفته 1 روز برتان قسمی من لکخونه را جور میکنم و روان میکنم. خدا کنه فهمیده باشین. بازم اگه سوال برتان پیدا شد میتونین که ما در واتساپ تماس بگیرین. روز خوب داشته باشین. خدا حافظتان.